در این جلسه میخوایم با قرار دادن پنجره در داخل پروژه و تنظیمات اون آشنا بشیم. سلام، من الهام کیانی هستم. به کانال الهام مارکت لایف بسیار خوش آمدید. در این جلسه یاد میگیریم که چجوری پنجره رو داخل پروژه لود کنیم، تنظیمات مربوط بهش در ادیت تایپ و پراپرتیز رو انجام بدیم و یاد میگیریم که چجوری میتونیم پنجره های تایپ رو در تمام طبقات کپی کنیم. اگر تا به این لحظه کانال الهام مارکت لایف رو هنوز سابسکرایب نکردی، همین الان سابسکرایب کن، دکمه نوتیفیکیشن تو فعال کن، خاطر اینکه آموزش ها به صورت روزانه آپلود میشه. لینک جلسه گذشته رو در بالا و در دیسکریپشن میذارم. حتما جلسه گذشته رو ببینید، چون در هر جلسه اطلاعات و نکاتی ذکر میشه که به نوبه خودش در طول کار کردن با رویت بهش احتیاج پیدا خواهید کرد. پس با دقت و تمرین پیش برید و با من همراه باشید. اوکی، بدون معطلی let's jump into it. خب دوستان، برای ترسیم پنجره باید به یکی از لول ها بریم. لول یک اولین لولمون باز میکنیم. خب یکم میارم جلو که دیوارها رو بهتر ببینیم. از تب آرکیتکچر به ویندو میریم. وقتی وارد پراپرتیز ویندو میشیم میبینیم که چند تا پنجره به صورت دیفالت در اینجا حضور داره، در سایز ها و اندازه های مختلف. یه دونه از اینا رو انتخاب میکنیم، ادیت تایپ رو میزنیم و دوپلیکیت میگیریم. نظر داشته باشید که برای پروژهتون شما پنجره های عریض رو با ارتفاع زیاد میخواین. در نظر بگیرید 4000 میلیمتر در 3000 میلیمتر. خب این از اسم پنجرم. در محیط ادیتور شما چند تا تنظیمات مهم داریم. یکی width، یکی height. width یعنی عرض پنجره که ما چند در نظر گرفتیم؟ 4000 یعنی 4 متر. height هم گرفتیم چقدر؟ 3 متر. بچه اینجا دسترسی های دیگه هم داریم، حالا جلوتر براتون توضیح میدم. اپلای میکنیم، اوکی میکنیم و وارد پراپرتیز میشیم. در قسمت پراپرتیز دو تا تنظیمات مهم داریم. در اینجا در قسمت کانسترینت سیل هایت رو داریم که همون اوکابه است و در قسمت آدرس هید های رو داریم که کتیبه به حساب میاد. سیل هایت از دقیقاً از لولی که داریم پنجره رو تنظیم میکنیم از کف لول تا زیر پنجره است و هید هایت از زیر پنجره تا طبقه، یعنی تا لول بعدیه. این رو در نظر داشته باشید. خب ما حدوداً اومدیم پنجره رو ارتفاعش رو 3 متر در نظر گرفتیم. ارتفاع هر طبقه اون 4 متر بود اگه به خاطر داشته باشید. بیایم حدوداً نیم متر اوکابه در نظر بگیریم. به صورت اتومات خود روی هید هایت رو محاسبه کرد و در اینجا قرار داد. هرچند که شما میتونید این عدد رو تغییر بدید اگر به خواست خودتون، اگه پنجره متفاوتی داشته باشید، ارتفاع پنجرهتون کمتر و بیشتر باشه، در هر حال عدد هید های قابل تغییره. ولی وقتی که سیل های رو مشخص میکنید، ارتفاع پنجره هم مشخصه، هید هایت به صورت اتومات حساب میشه و در اینجا تغییر میکنه. خب وارد محیط پروژه میشیم. همینطور که میبینید در قسمت‌های مختلف اجازه ترسیم به ما داده نمیشه. ببینید علامت ممنوع اومده مگر اینکه روی دیوار قرار بگیریم. روی دیوارها فقط اجازه ترسیم بهمون میده، چون درها و پنجره ها باید حتما روی دیوارها هاست بشن. خب وقتی موس رو به سمت لایه خارجی میگیریم، بازشوی پنجره به سمت خارج میشه و وقتی موس رو به سمت لایه داخلی میگیریم، بازشوی پنجره به سمت داخل میشه. هرچند که الان اگه شما کلیک کنید و اگر بازشو رو اشتباه زده باشید، با یه اسپیس جهت اون عوض میشه. خب بچه این دیگه مثل کد نیست که شما لازم باشه که در دیوار حفره ایجاد کنی و بعد پنجره‌تون رو بذاری. فقط با یک ری پنجره در جای خودش قرار میگیره و اون قسمت باز میشه برای پنجره. حالت پنجره به صورت مالتیپله، یعنی شما هر تعدادی که پنجره در اون طبقه احتیاج داشته باشید
میتونید بذارید. اینو بیارم این ورتر که رو گریدز ها نباشه. خب شما هر تعداد پنجره که برای این طبقه لازم داشته باشید، اگه تایپش یکی باشه میتونید در اینجا قرار بدیم. سعی میکنیم بین دو تا گریز قرار بدیم. خب در نظر بگیرید که ما 4 تا پنجره با این تایپ در این قسمت داریم. بریم تو 3D ببینیم چی شد. میبینید پنجره ها تمام در جای خودش قرار گرفته. شما در 3D هم اجازه هاس کردن پنجره روی دیوارها رو دارید. هرچند که در جاهای دیگه برید این اجازه رو بهتون نمیده، دقیقا مثل محیط لول. ولی وقتی که از اینجا از حالت 3D پنجره رو میذارید روی دیوار، هاستش میکنی، اکابش تغییر میکنه یا سیل هایتش تغییر میکنه. شما نمیتونید جایی درست قرار بگیرید، به خاطر اینکه جاش درست باشه و در موقعیت مناسب خودش قرار بگیره حتما از لول ها ترسیم کنید. شما حتی از الیویشن ها هم دسترسی دارید به این قضیه و میتونید از الیویشن هم برید و پنجره‌تون رو هاست کنید. ولی باز هم تاکید میکنم، باز هم اینجا سیل هایت و هیر هایتتون دچار مشکل میشه و تنظیماتش به هم میخوره. فقط از طریق لول هاست که میتونید ترسیم پنجره رو به درستی انجام بدید و اصلا هم از الیویشن ها و 3D ویو دسترسی و به سیل هایت و هیت هایت بهتون نمیده. ببینید گزینه سیل هایت خاموشه، در قسمت آدرس هید هایت هم خاموشه. پس به این قضیه توجه کنین. حتما پنجره ها و درهاتون رو در لول مورد نظرتون ترسیم کنین. ببین از اینجا میشه هاست کنین، مشکلی نداره، ولی دقت لول رو نداره و ممکنه که بعدا به مشکل بخورید. اگزیت میزنم، از حالت پنجره بیام بیرون، این پنجره رو پاک میکنم. در حالت الیویشن کاملا میتونم بهتون نشون بدم که سیل هایت و هید هایت به چه صورته. میریم از دیمنشن استفاده میکنیم، یا دی آی رو میزنید به حالت دیمنشن میرین، یا اینکه از کویک تول بار این رو میزنید، این علامت الان دیمنشنی که اینجا هست و شروع میکنیم از لول اندازه زدن، از لول تا لبه پنجره، ارتفاع پنجره و تا لول بعدی. خب اگزیت میزنیم. ببینید اکابمون نیم متره، یعنی از سطح لول 1 تا زیر پنجره نیم متره و از زیر پنجره از اینجا دقیقا تا لول 2 3.5 متره، یعنی کتیبمون هم نیم متره، یعنی بالای پنجره. خب بریم دو حالت 3D کپی کردن پنجره ها رو برای طبقات بعدی انجام بدیم. یه پنجره رو انتخاب میکنیم، رایت کلیک تو صفحه میکنیم، select on instance visible in view رو میزنیم تا همه پنجره ها انتخاب بشن. همه پنجره های این طبقه رو لازم داریم. بعد کپی تو کلیپ بورد رو میزنیم و پیست رو میزنیم و گزینه align to select levels رو میزنیم. میگیم برای طبقه دوم و سوم هم این پنجره ها رو بذار. پس کنترل رو نگه میداریم، طبقه دوم و طبقه سوم رو انتخاب میکنیم و اوکی میکنیم. نگاه کنید تمام پنجره ها انتقال پیدا کرد در جای درستش در طبقات بالاتر. میتونیم از نما هم اینو ببینیم. این گزینه بسیار سودمنده برای مجتمع ها، برای برج ها و برای جایی که پنجره زیاد داره، مجتمع های تجاری که در دست دارید. اینطوری میتونید تمام پنجره ها رو در جای درستش و با سرعت بالاتر قرار بدید. خب دوستان یه پنجره رو انتخاب میکنیم تا همون طبقه اول که فرست فلورمون هم بازه.
داخل ادیت تایپش میشیم. در اینجا قسمت دیگه ای که ما میتونیم تغییر بدیم متریال اند فینیشزه که شما میتونید متریال فریم داخلی و خارجی رو تغییر بدید و متریال اتصالات رو و همچنین شیشه رو. یعنی شما میتونید الان متریال تغییر دادن در ویدیوهای قبلی به صورت کامل توضیح دادم، فکر میکنم دیگه روش تسلط داشته باشید. بیایم یه متریال گلاس رو اینجا عوض کنیم تا به گلاس هم آشنا بشیم. اینجا گلاس رو که میزنیم باز که میخوایم متریالش عوض کنیم، اول اینکه میتونید همینجا بنویسید گلاس، ولی چون خود متریال گلاس بوده گلاس های مختلف رو برامون باز کردن. مثلا 4 مدل گلاس داریم. اگر بخوایم تغییر بدیم در متریال، بهتره که از این متریال هم دوپلیکیت بگیریم. رایت کلیک میکنیم، دوپلیکیت متریال میگیریم، حالا یه اسمی بهش میدیم، همین گلاس 1 میذاریم باشه. وقتی رایت کلیک میکنیم دوپلیکیت متریال اند اسید میگیریم، یعنی تمام خصوصیات و متریالش به این متریال جدید انتقال پیدا میکنه. اینجا شما میتونید بیاین رفلکشنش رو زیاد کنید یا اینکه بیاین تعداد لایه های شیشه رو زیاد کنیم، مثلا میگیم شیشه 3 لایه باشه، و یا حتی میتونیم وارد براوزر بشیم، گلاس رو سرچ کنیم اینجا و بیایم مدل های مختلف گلاس رو انتخاب کنیم، یا بیایم گلاس رو عوض کنیم، بگیم همه گلاس ها، همه شیشه ها، پنل های شیشه ایمون برنز باشه، که در اینجا هم شما میتونید رنگ رو تغییر بدید، برنزش رو تیره تر یا روشن‌تر کنید، حتی کلا رنگش رو تغییر بدید. و در اینجا میتونید رفلکشن و میزان رفلکشن رو زیاد و کم کنید، و در اینجا تعداد لایه های شیشه رو میتونید، مثلا میگیم که شیشه سجه داره باشه، اپلای میکنیم و اوکی میکنیم. اپلای، اوکی. الان میریم رو حالت ریالستیک میذاریم، میبینید که تمام شیشه هامون برنز شد. خب برمیگردیم به لول، ادیت تایپ رو میزنیم و به همین صورت شما میتونید متریال های اتصالات و فریم ها رو تغییر بدید. یعنی برید اینجا الان مثلا میتونید شما رنگش رو اصلا کلا تغییر بدین، بگی همه فریم ها سیاه باشه، و اگر بخواید توجه داشته باشید که یک دونه فریم رو تغییر بدید، فریم یک پنجره رو تغییر بدید، قبلش حتما دوپلیکیت بگیرید. متریال پنجره رو کلا میتونیم عوض کنیم، مثلا بگیم میخوایم همش چوب باشه، وود رو سرچ میکنیم و میگیم که همش چوب باشه، اوکی میکنیم، اپلای میکنیم. اینو میتونیم متریالش رو برای همش کپی پیست کنیم. البته اینها همونطور که دیدید میتونه متریال های متفاوتی داشته باشه، ولی به خاطر اینکه تو ظاهر زیباتر بشه من فعلا همه رو کپی کردم. همونطور که میبینید تو ریالستیکم کلا تمام متریال ها تغییر کرد. یعنی شما اگر بیاین ببینید از edit type به متریال دیگه ای به این بدید، کنترل سی بزنیم و به اینتریور هم متریال سفید بدیم، کنترل سی، کنترل وی، اپلای، اوکی. میبینید از داخل سفید شد. میتونیم حالا یه برش هم داشته باشیم، بریم سکشن باکس رو روشن کنیم و تو برش بهتون نشون بدم.
ارایه اشتباه رو گرفتم. بریم تو سکشن بهتون نشون بدم. ببینید چجوری فریم داخلی تغییر کرده. ببینید سفید شده، تمام اتصالاتش هم سفید شده. حالا اگر بخواین هر متریالی به این بدید دستتون بازه و قابل تغییره، هیچ محدودیتی ندارید. خب از حالت سکشن میایم بیرون، سکشن باکس رو میبندیم، دوباره میرم تو طبقه اول. دوستان در نظر بگیرید که شما یه ویندو فامیلی متفاوت میخواین و دیگه از این ویندوهایی که با این فریم با این یعنی دیگه نمیخواین با این تایپ از ویندو کار کنید و یه پنجره دیگه لازم دارید. میرید وارد ادیت تایپ میشید و لود رو میزنید. از لود میرید داخل RVT تون. هر جایی که RVT تون رو قرار دادین وارد میشین، وارد لایبرریز میشین، انگلیش، و اینجا یه پوشه داره به اسم ویندو. اینا باز میکنید، میبینید که انواع پنجره اینجا هست و شما میتونید پنجره مورد نظرتون انتخاب کنین و وارد کنین. بریم یه پنجره متفاوت انتخاب کنیم. اوپن کنیم. خب این پنجره لود شد داخل پروژه. خب دوستان شما میتونین از تب اینسرت هم فامیلی مورد نظرتون رو وارد کنید. یه فامیلی ویندو میخواین از تب اینسرت وارد کنید، لود فامیلی رو میزنید، چون قبلا تو ویندو بودیم در خود RVT ویندو باز میشه. ولی برای اینکه شما متوجه بشید که چجوری اینجا اومد، شما فرض کنید که رفتید دوباره به همون جایی که RVT رو گذاشته بودید، میرید RVT رو باز میکنید، لایبرری رو میزنید، انگلیش رو میزنید و ویندوز رو باز میکنید و اینجا هر مدل پنجره‌ای که میخواین با هر تایپ و اندازه‌ای اوپن میکنید. بعد اینجا بهتون میگه که آیا همه سایزاشو میخواین، یه سایز میخواین انتخاب کنین یا اینکه یه چند تا سایز میخواین. مثل قبل کنترل رو میگیرید دونه دونه انتخاب میکنین، یا شیفت رو میگیرید اولی رو انتخاب میکنین آخری رو انتخاب میکنین، همه رو وارد پروژه میکنین. من میگم که حالا فعلا یه دونه اینو میخوام وارد کنم. اوکی. خب میریم دوباره تو تب آرکیتکچر، ویندو رو میزنیم، میبینید پنجرهمون وارد شد. همین پنجره با این قاب هم پنجره دایره‌ای. شما وقتی پنجره رو انتخاب کنید دوباره به ادیت تایپش دسترسی دارید. اپلیکیت میتونید بگیرید، ویدثش و هایتش رو تنظیم کنید، متریالش رو میتونید تغییر بدید و اوکی کنید و در جای مناسب و مد نظرتون قرار بدید. خب دوستان به پایان این جلسه از آموزش نرم افزار روید رسیدیم. در این جلسه یاد گرفتیم که چجوری یه پنجره رو میتونیم لود کنیم داخل پروژه و متریال مورد نظرمون رو بهش بدیم و عرض و ارتفاع مورد نظرمون رو در اون تنظیم کنیم و حتی با مفهوم سیل های هد های آشنا شدیم. اگر سوالی در طول مشاهده ویدیو براتون پیش اومد حتما کامنت کنیم، من پاسخگو هستم. آموزش های روید به صورت کاملا رایگان و روزانه در کانال الهام آرکن لایف آپلود میشه و اطلاعات کاملا آپدیت شده با اتودسک روید 2024. پس با من پیش برید تا حرفه‌ای شدن. تمرین یادتون نره. خیلی ممنون تا اینجا همراه من بودین. خدا نگهدار.